سلام دوست من، برگ برتر، خیلی خوش اومدید. امروز میخوایم توی این ویدیو نوت و تنظیمات آهنگ محسی رو با هم یاد بگیریم و کلی توضیحات دیگه در این خصوص رو با هم بهش بپردازیم. تا ادامه ویدیو با من همراه باشید. سلامی مجدد. برای اینکه ما بتونیم این آهنگ رو بسیار راحت اجرا بکنیم باید به چند تا نکته توجه بکنیم که اگه به این نکات توجه نکنیم مسلما نمیتونیم این آهنگ رو به خوبی اجرا بکنیم. اولین کاری که باید انجام بدیم اینه که عنوان کلاویه رو روشن کنیم، یعنی این کلیدی که از 2 تا 30 میبینید رو باید با هم روشن بکنیم. برای این کار وارد بخش منو میشید، از قسمت ستینگ، کیبورد و میایید پایین و از اینجا عنوان کلاویه رو روی حالت سوم قرار میدید و آموزشش هم توی کانال هستش، میتونید اونجا استفاده بکنید. خب ما میریم تا ست رو بارگذاری بکنیم. بعد از اینکه ست رو وارد برنامه کردیم با یه همچین صفحه‌ای مواجه میشیم که ما باید بدونیم چه ریتمی رو انتخاب کنیم، چه سازهایی رو ترکیب کنیم، تمپو رو چند باشه، پرده آهنگ رو چند باشه و آکوردها رو چی باشه، پدال فعال باشه یا نه و تغییر ریتم روی چه حالتی باشه و تمامی نکات رو به ترتیب با هم توضیح خواهیم داد. در قسمت اول اینه که ریتممون رو انتخاب کنیم. ریتممون رو از اینجا آخرین ریتمی که وجود داره رو انتخاب میکنیم و یه دمو ازش میشنویم، قطعش میکنیم. برای اینکه سازهامون رو با هم ترکیب بکنیم نیاز به 2 تا ساز اساسی داریم. ساز اول ساز نی هستش. ساز نی رو از همین قسمت 1 این نی اولی رو انتخاب میکنیم. توجه داریم که پدال خاموشه و ولوم ساز اول رو طبق پی دی افی که برای شما ارسال شده میارید روی حالت 80 تا 90 قرار میدید که حالا ما توی مثلا 85 یا 87 قرار میدیم. ساز دوم ساز که توی خود پیش‌فرض ارگ هستش، اوکی، همین ساز رو با هم انتخاب میکنیم. فقط قبل از اینکه ساز دوم رو انتخاب بکنیم باید این نکته رو بگم که ساز اول رو اکتاوش رو ما یه دونه میاریم پایین و توجه داریم که اسلیپ میکسمون هم اینجا فعاله که بتونیم چند تا ساز رو با هم ترکیب بکنیم. بسیار راحت. پس این ساز رو با هم انتخاب میکنیم. این از این. پس تا الان ما ریتم رو انتخاب کردیم، سازها رو هم با هم ترکیب کردیم. میرسیم به بخش تمپوی آهنگ. تمپوی آهنگ رو از این قسمت انتخاب میکنیم. انقدر میچرخونیم تا روی 105 مچ بشه و یه دمو میشنویم. توجه داریم که چرد اسکان یا آکورد اسکن رو اصلا روشن نمی کنیم و روی همین حالت پیش‌فرض قرار میدیم. پرده آهنگ رو از اینجا روی -3 میذاریم و پدال رو هم فعال میکنیم یا میتونیم بکنیم یا میتونیم غیر فعال بکنیم و ترجیحاً پدال باید توی این آهنگ غیر فعال باشه. تغییر رو هم روی حالت دوم قرار میدیم. بریم برای توضیح نوت‌های این آهنگ. نوت‌های این آهنگ رو همونطور که می‌بینید ما به صورت پی دی اف برای شما ارسال کردیم و بنابراین فقط میگیم که این مربوط کدوم خطه. پس روی صفحه ما ارگی نداریم چرا که روی پی دی اف برای شما ارسال شده. شما فقط لطف می‌کنی میری این پی دی اف رو پرینت می‌گیری و می‌ذاری جلوی روی خودت و این نوت‌ها رو به ترتیبی که روی جلوت هستش اجرا می‌کنی. ما می‌تونیم این نوت‌ها رو روی صفحه بنویسیم ولی این کار رو انجام نمیدیم. چرا؟ چون اگه روی صفحه باشه هنرجو تنبلیش میگیره، پرینت نمیگیره یا روی کاغذ نمینویسه، پس بنابراین یاد هم نمیگیره. خب اولین خط این آهنگ به این صورته که به همین راحتی. پس چی؟ می می لا سول لا لا سول فا، یعنی خط اول همینه. روی ریتم به همین راحتی. شما چند بار این یه تیکه رو تکرار میکنید برای شروع. پس به همین راحتی. این شد خط اول. پس خط اول که دارید نگاه میکنید همینه. یک بار دیگه. بسیار عالی. ما بیشتر از 2 بار یا 3 بار تکرار نمی کنیم چرا که ویدیو بسیار طولانی میشه. میرسیم به خط دوم. خط دوم دقیقاً با کلید می شروع میشه. ادامهش مثل همونه ولی آخرش فرق داره. چطور؟ نگاه کنید. این خط اول بود. می می لا سول لا لا لا.
یا یه لا یا سه تا لا، هر طور راحتی میتونی اجرا بکنی. پس خط اول و دوم رو میریم با هم اجرا میکنیم. به همین راحتی ما خط اول و دوم از یه آهنگ بسیار سخت رو خیلی راحت یاد گرفتیم. فقط کافیه روی ریتم اجرا بکنیم و اگه میخواید آموزش 0 تا 100 ارگ اندروید رو با یه قیمت ناچیز تهیه بکنید، مثلا شما که برای این دوتا ویدیو این مبلغ رو در نظر گرفتید، اگه بخواید دوره کامل رو تهیه بکنید خیلی به صرفه تر میفته تا اینکه بخواید دونه دونه آهنگ یاد بگیرید. پس این تنظیمات رو انجام میدیم. خط اول و دوم رو زدیم، میریم سراغ خط سوم. وقتی که خط اول و دوم رو زدیم باید توجه داشته باشیم که دستگاه آهنگمون هیچ تنظیماتی روش نباشه. برای اینکه هیچ تنظیماتی نباشه این کلید برگشت رو کلیک میکنید روش تا این تنظیمات کاملا صفر بشه. کاملا صفر شد، میریم حالا خط سوم، چهارم و الی آخر رو با هم اجرا بکنیم. خط سوم به چه صورته؟ به همین راحتی سی دو سی دو سی دو سی دو ره دو سی. این خط سوم باید دقیقاً مثل همین نوت‌ها اجرا بکنید. روی ریتم خط اول دوم رو میزنیم و میریم تو سراغ خط سوم. به همین راحتی. اگه شما میزنید میبینید که پس چرا این خروجی رو به ما نمیده، به خاطر اینه که یا کار نکردید زیاد یا سر ضرب اجرا نمی‌کنید. میگم دلایل مختلفی داره که باید شما آموزش مربوط به نوازندگی رو یاد بگیرید تا بتونید بسیار راحت اجرا بکنید. سی دو سی دو سی با همین شکل روی ضرب انقدر تمرین میکنید تا یاد بگیرید. حالا میریم سراغ خط چهارم. خط سوم رو میزنیم، ادامه خط شروع خط چهارم دقیقاً بدون وقفه ادامه خط سومه. نگاه کنید این خط سومه. چی شد؟ ما خط چهارم رو الان زدیم اما نگفتیم که این خط چهارمه. چرا؟ چون که انقدر به هم متصل و پیوسته هستش، شما باید این فرق رو تشخیص بدید. پس خط چهارم به چه صورته؟ لا سی لا سی لا سی دو سی لا. به همین صورت. شما میتونید شروع خط پنجم آخر خط چهارمه، یا شروع خط چهارم آخر خط سومه، یعنی اینقدر به هم وابسته هستن. پس خط چهارم هم الان کار کردیم با هم. از اول خط اول و دوم، سوم و چهارم رو با هم اجرا میکنیم با ریتم. به همین راحتی. خط پنجم 4 نوت اولش مثل خطای قبلیه. یعنی چی؟ به این صورته روی ریتم، ولی ادامهش فرق داره. ادامهش به چه صورته؟ به این شکله. که دقیقاً نوت‌هاش رو دارید میبینید روی صفحه. یعنی این که سولا سولا سول، اینو شما یه بخش جدا در نظر بگیر و ادامهش رو مثل من بنواز. الان مثلا شما میپرسی آقا چرا مثلا داری میزنی یه نوت اضافه است، یه دو جا دو نوت کمه، نمیدونم این چرا اینجوریه چرا اونجوریه. ببینین خلاقیت یک نوازنده است. یعنی این آهنگ برای آموزش به این شکله. شما میتونید به 100 شکل دیگه پردهش عوض کنی، تنظیمات آهنگ رو عوض کنی که اصلا آهنگ پردهش دستگاهش عوض بشه، اجرا کنی. میگم خیلی روش‌های مختلفی میشه امتحان کرد تا بتونی خروجی بهتری بگیری. پس این آهنگ کلی رو شما میزنی و حتما برای من ارسال میکنی ببینم که به چه صورت یاد گرفتید. هر جا سوال داشتی باز هم ازم بپرس. باز هم پیشنهاد میکنم که دوره 0 تا 100 رو تهیه بکنی،
چون اینجوری اصلا نمیصرفه بخوای هزینه بکنی برای هر آهنگ اینقدر هزینه بکنی. بنابراین دوره 0 تا 100 یادت نره و همین تمامی تنظیمات مربوطه طی 2 تا PDF برای شما ارسال میشه. PDF اول در رابطه با تنظیمات آهنگ محسی، PDF دوم در رابطه با نوت آهنگ محسی که میرید قسمت نوت رو پرینت میگیرید میذارید جلوتون، یا هم که به صورت دستنویس مینویسید. ممنون که تا اینجا ویدیو رو نگاه کردید. خدا نگهدار.